صبا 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 تو اینجا چی کار داری؟ این موقع شب چی کار داری؟ از اینجا برو، از اینجا برو. آروم، من فقط میخوام باهات حرف بزنم. چه حرفی؟ زود بگو دیگه، چه حرفی؟ صبا همونجا وایسا حرفتو بزن. تو میدونی داری چی کار میکنی؟ من چی کار کردم؟ دارم از ازدواج خودم و زویا حرف میزنم. آره اینو که خودمم میدونم. چه لزومی داشت این موقع شب بیای اینجا؟ صبا همونجا وایسا. تو زن منی، بعد داری بهم میگی که با زویا ازدواج کنم؟ بله میگم، برای اینکه زویام یه شوهر پیدا میکنه، تو هم یه زن. تو چی کار میکنی؟ باید چی کار کنم؟ تلویزیون میبینم، با زویا حرف میزنم، با سمیر بازی میکنم، بهم خوش میگذره. برای همین تو ازدواج کن. یعنی تو داری بهم اجازه میدی که با زویا ازدواج کنم؟ فکر کن. بابا چقدر فکر کنم؟ فکر کردم دیگه. میخوای برات بنویسم؟ ازدواج کن، من مشکلی ندارم. حالا برو دیگه، میخوام بخوابم. باشه بخواب. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा